تو این فایل میخوام توضیح بدیم که چرا گفته میشه اختلال دو قطبی درمان نداره و چطور ما میگیم که درمان داره. پس این پست رو تا انتها ببین. علت این که گفته میشه اختلال دو قطبی درمان نداره اینه که صورت مسئله دو قطبی به خوبی درک نشده. صورت مسئله چیه؟ خوب دقت کنید به این جمله‌ای که من میگم. بعضی از افراد هستند که حس ششم بسیار قوی دارند، یعنی چیزهایی رو دارن دریافت میکنن که دیگران دریافت نمیکنن. درست هم هست. این از کجا اومد؟ آیا مغز این افراد با مغز آدمهای دیگه به لحاظ ساختار فیزیکی فرق میکنه؟ حتما نه. اگر ببرید شما MRI کنید و نمیدونم آزمایشات پزشکی انجام بدید، مغز این آدم مثل همه مغزهای آدمای دیگه است. پس چیه که باعث میشه این دریافت‌هایی رو داره که دیگران ندارن؟ این قسمت برمیگرده به کالبد ذهنی. کالبد ذهنی ما چیزی فراتر از فیزیک مغز ما هست و اون کالبد هست که مثل یک فرض کنید که آنتن رادیویی داره امواج و اطلاعاتی که در پیرامون ما هست رو دریافت میکنه. حالا به صورت پیش‌فرض کالبد ذهنی ما جوری تنظیم شده که فقط انواع خاص و مفیدی از اطلاعات پیرامون ما رو دریافت کنه. این حرفی که دارم میگم الان خیلی فهمش سخت نیست. ببینید همین الان اونجایی که شما نشستید صدها موج در پیرامون شما هست، امواج رادیویی، تلویزیونی، ماهواره‌ای، که روی این امواج اطلاعات مختلفی داره ارسال میشه. از امواج رادیوهای مختلف گرفته تا شبکه‌های تلویزیونی مختلف گرفته تا شبکه‌های ماهواره‌ای مختلف. همه این اطلاعات روی امواج در پیرامون ما هستن. امواج تلفن همراه و هزاران موجی که خودمون به عنوان انسان ایجادشون کردیم و روشون هم اطلاعات فرستادیم و در پیرامون خودمون هستن. اما برای اینکه شما دریافت کننده این اطلاعات شناور در پیرامونتون باشید، باید دستگاهتون رو، مثلا رادیوتون رو تنظیم کنید روی یک طول موج مشخصی تا اون اطلاعات رو دریافت بکنید. کالبد ذهنی ما دقیقاً همینه. به طور دیفالت و پیشفرض تنظیم شده روی دریافت اطلاعات مشخصی که برای ما مفید هست. نه طول موج بالاترش رو دریافت میکنه نه کمترش. اگر غیر از این بود در ذهن ما و مغز ما همه ای را میافتاد که دیوانه میشدیم با این همه اطلاعاتی که در پیرامون ما هست. اون اتفاقی که در دو قطبی میفته اینه: کالبد ذهنی به دلیل فشارهای عصبی طولانی مدت متلاشی میشه. وقتی متلاشی شد، ورودی این کالبد ذهنی تنظیمش به هم میخوره. اطلاعاتی رو داره دریافت میکنه که بقیه دریافت نمیکنن. چرا؟ چون کالبد ذهنی از حالت پیش‌فرض خارج شد، این متلاشی شد. وقتی متلاشی شد، این اطلاعات سرریز میکنه توی کالبد ذهنی فرد مبتلا به اختلال دو قطبی و خب واگویه هایی که در دوره مانیک یا شیدایی داره بیان میکنه در واقع اطلاعات جسته گریخته و پراکنده ای هست که در پیرامون ما وجود داشته. اگر راجع به این موضوع خواستید اطلاعات بیشتری کسب بکنید، کتاب جهان هولوگرافیک آقای مایکل تالبوت رو میتونید بخونید تا این موضوعی که میگم رو با دقت تمام و با مبانی علمیش درک بکنید و متوجه بشید و یکی از در واقع تجربیات آقای یونگ روانشناس معروف راجع به این موضوع رو تو این کتاب بخونید که فکر نکنید این چیزی که دارم میگم یک چیز من درآوردیه. نه آقا، برید مطالعه کنید متوجه میشید که من چی میگم. حالا راهکار چیه؟ چون این صورت مسئله رو روانپزشکی و روانشناسی درک نمیکنه. روانپزشکی فقط مغز رو میشناسه. برو بهش بگو کالبد ذهنی، میگه کالبد ذهنی چیه؟ من فقط مغز رو میشناسم. و لذا میاد روی معلول متمرکز میشه. آره، بعد از اینکه کالبد ذهنی دچار مشکل شد، یک سری تغییراتی هم در مغز اتفاق میفته، چون اینا با هم دیگه در ارتباطن. مثل فشارهای عصبی که باعث بیماری‌های مختلف میشه. هر کدوم از فشارهای عصبی یک بیماری مختلفی داره ایجاد میکنه دیگه. این همه بیماری همش منشأش اعصابه. خب یکی از اونها اختلال دو قطبیه که منشأش فشارهای عصبی هست، اما این نوع فشارهای عصبی روی مغز داره تاثیر میذاره. مثل بعضی از فشارهای عصبی که روی معده تاثیر میذاره، معده رو به هم میریزه. مثل بعضی از فشارهای عصبی که روی مثلا قلب اثر میذاره. مثل بعضی از فشارهای عصبی که MS ایجاد میکنه. این دسته از فشارهای عصبی روی مغز تأثیر میذاره. خب باید چیکار بکنیم؟ منشأ رو، یعنی کالبد ذهنی رو باید شروع کنیم به ترمیم کردن.
اولین کاری که باید انجام بدی اینه که به کمک یک مربی آگاهی که بتونه واقعا این کارو برات انجام بده. خب خیلی وقتها دوستان مبتلا به دو قطبی ما مراجعه میکنن به روانشناس ها، با گفتگوی مواجه میشن که اصلا فرد باش ارتباط نمیگیره. خب نمیتونه با این ارتباط بگیره، پاسخ سوالاتش رو نمیتونه بده. همون اول به عنوان یک کسی که مشاعرش رو از دست داده داره باش مواجهه میکنه. این گفتمان و این گفتگو فرد رو مجاب نمیکنه، پاسخ به سوالاتش رو نمیده، فشارهای عصبی رو بر نمیداره و این کالبد ذهنی متلاشی شده مثل پوستی است که زخم شده. برای که این زخم خوب بشه فقط کافیه شما مراقبتش کنی. یعنی چی؟ یعنی اون عاملی که باعث زخم شدن شده، مثلا اینو کشیدی به دیوار به جای گرفته و زخم شده، خب باید مراقب باشی که از این به بعد به دیوار یا به شیء تیز برخورد نکنه. اگر این مراقبت رو انجام ندی، هر چی این میخواد بهبود پیدا بکنه، شما باز به یک جایی گیر میکنه و دوباره زخمی میشه. خب این زخم خوب نمیشه. دوما مراقبتش بکنی و اجازه بدی که خود به خود ساختار بدن این کار رو انجام بده. شما وقتی دستتون زخم میشه مگه زور میزنید که خوب بشه؟ نه، فقط مراقبت بکنید، خود به خود بدن میدونه که این پوست رو چجوری باید ترمیم کنه و در مدت مشخص این کار رو انجام میده. کالبد ذهنی ما دقیقاً همینه. وقتی به دلیل فشارهای عصبی متعدد متلاشی شده، تنها راهش اینه که اون عامل ایجاد کننده، عاملی که باعث متلاشی شدن کالبد ذهنی شده، این عامل رو شناسایی بکنیم و حذفش بکنیم. خب دقیقاً مثل اینه که دست رو مراقبت میکنی که به جای گیر نکنه. چه اتفاقی میفته؟ خود هوشمندی موجود در بدن ما و در جهان هستی آرام آرام این کالبد ذهنی متلاشی شده رو دوباره بازسازی میکنه. کالبد ذهنی که متلاشی شده بود بازسازی بشه، حالا دیگه یواش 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 فقط مثل آدم‌های عادی فقط اطلاعاتی رو دریافت میکنه که براش مفید هست و اختلال دو قطبی درمان میشه. البته این فرآیند 1 سال تا 1 سال و نیم زمان میبره. حتما باید با یک مربی باشه که بتونه این کار رو برات انجام بده، و الا اینکه شما خودت بری بشینی بخوای این کار رو انجام بدی و داروت رو قطع بکنی مجاز نیست. این صحبت‌های ما به معنای این نیست که شما برید داروت رو قطع بکنی، نه. حتی کسانی که من خودم مستقیما قبلا باشون کار میکردم و الان به دلیل مشغله زیادی که دارم امکان این که دو قطبی رو مستقیما پذیرش بکنم ندارم، ولی زمانی که این کار رو داشتم انجام میدادم 1 سال تا 1 سال و نیم زمان میدادم. تو 6 ماه اول اصلا اجازه قطع دارو رو نمیدادم. چرا؟ چون بعد مطمئن میشدم که اون فشار درونی که کالبد ذهنی رو متلاشی کرده از بین رفت. چون داروش رو قطع کنی دوباره مانیک برمیگرده. وقتی مطمئن می شدم که این فشار عصبی از بین رفت و این آدم تسلط کافی بر افکار و احساساتش رو داره، حالا توی یک بازه زمانی 1 سال تا 1 سال و نیم آرام آرام دارو رو قطع می کردیم که بدن هم اعتیادی که به دارو پیدا کرده یواش یواش این اعتیاد از بین بره، کالبد ذهنی هم کاملا ساخته بشه، مثل پوستی که باز پوست در آورده ولی هنوز نازکه، شما باز بزنید به جای دوباره زخم میشه. ولی وقتی که اجازه بدید کامل مراقبت بکنید که این پوست نازک هم یواش یواش بشه مثل بقیه پوست دست، دیگه مشکل حله. تمام قصه دو قطبی دوستان این هست. و البته یک عامل دیگه ای هم که باز میتونه این کالبد ذهنی رو متلاشی بکنه، استفاده از مواد روانگردانه که عمدتاً مثلا ماریجوانا، ما داشتیم کیس هایی که ماریجوانا مصرف کرده، همین اتفاق میفته. یعنی کالبد ذهنی متلاشی میشه و سرریز اطلاعات جست گریخته و پراکنده‌ای که در پیرامون هست و به شکل هذیانگویی خودش رو نشون میده که این هم فرایند درمانش دقیقاً همینه. یعنی باید اون عامل رو تا وقتی ماریجوانا مصرف کنه قابل درمان نیست. بچه‌هایی که دو قطبی دارن اگر میخواید درمان بشید مواد مخدر به هیچ وجه نباید مصرف بکنید. مواد مخدر دقیقاً رو کالبد ذهنی اثر میذاره و شما هر چقدر تلاش بکنید درمان نخواهید شد اگر دارید هنوز مواد مخدر مصرف میکنید. اون عامل رو برمی‌دارید، فشارهای عصبی رو هم برمی‌دارید، زمان میدید و البته اینا همه باید تحت نظر مربی و در واقع متخصص این موضوع باشه. زمان میدید و به تدریج این اتفاق خواهد افتاد. فقط لطفاً خودسر داروتون رو مجاز به حذف کردن نیستید، چون هنوز به این اطمینان باید برسید. یعنی باید مربی شما، کسی که با شما مستقیما در ارتباط هست و مدل درست درک موضوع دو قطبی رو داره، باید به این اطمینان برسه که کالبد ذهنی کاملا بازسازی شده، تو یک فرایند
طولانی مدت 1 سال تا 1 سال و نیمه به تدریج دارو رو زیر نظر اون فرد قطع بکنید. خیلی دوستتون دارم. سرشار از عشق باشید. خدا نگهدارتون.